در نویه فرخور در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 8 دور منطقوی المپیادای ولایتی از فنهای شیمی، زبانهای روسی و انگلیسی برگزار گردید. این نورسان 310 نفر داوطلبان خوانندگان صنف‌های 9 و 10 از 11 شهر و ناحیه‌های منطقه کلوب همچنین ناحیه‌های وشت و نورک برای گرفتن راحت به دور المپیادای جمهوری اشتراک نمودند. امسال طبق نظامنامه درخواستنامه وزارت معارف هر یک فنی یعنی وابسته به سن سال خوانندگان المپیاد گذرانده می شود. خوانندگانی که امروز در این المپیاد اشتراک می نمایند این خوانندگان راحت به دور جمهوری رفته در المپیاد دستاوی در سطح جمهوری اشتراک می نمایند. تشکیل کنندگان این چهاربینی ریاست دریافت رشد استعدادها در ولایت ختلان میگویند که با آزمون بهترین ها دعوت شدند و آنها باوری دارند که این المپیادا از بین این نورسان بهترین ها را انتخاب نموده صاحب راحت برای اشتراک در دور جمهوری میگردند. من سال سوم است که در چنین آزمون‌های فنی از فن شیمی اشتراک نموده سزاوار جای نمایان گشتم. میnnتداری خودم را با استادانم نبی افساربان و نورمدوف محمد میرسانم که با سعی تلاش به اندازه آنها من توانستم در این آزمون‌ها اشتراک کرده و سزاوار جای‌های نمایان گردم. من بار اول است که در این آزمون اشتراک میکنم و خیلی آزمون شوق‌آور می باشد و من از استادانم میnnتدار هستم که به من کوشش می‌نمایند که تا اینکه من در آزمون‌ها اشتراک کرده سزاوار جای‌های نمایان گردم. امروز من اولین بار است که در چنین آزمون‌ها اشتراک کرده دانش خود را می‌سنجم و امروز من از فن زبان روسی در این آزمون اشتراک کردم. من سال دوم است که در این آزمون‌ها اشتراک می‌کنم. چون این آزمون‌ها به ما خوانندگان امکانیت می‌دهد که دانش خود را باز هم بلند برداریم. غالبان این المپیادا به دسته ولایتی شامل گردیده در المپیادای جمهوری ولایت ختلان را معرفی می نمایند. گزارش خواجه نظریف خدای نظر ظهوروف از ناحیه فرخور برای برنامه اطلاعاتی نوید.